سلام به همه طرفداران مستر دکو و همه طرفداران سریال دفتری یادداشت. با قسمت 13 همش اومدیم، قسمتی که پر از سورپرایزی بود برامون. بریم و برگردیم در موردش مفصل میخوایم صحبت بکنیم. خیلی خوش اومدیم به مستر دکو. سابسکرایبر یادتون نره، کامنت هم بذارید، نظراتتون در مورد سریال بنویسید، اون قلب قرمز هم به خاطر خالی بودن جای مهدی حتما بذارین و بریم ببینیم که این قسمت برای ما آقای کیارش اسدی زاده چی داشته. درود بچه‌ها، شب و روزتون بخیر. خیلی ممنون که مجددا همراه کانال ما هستید. درود به همه بچه‌هایی که همراه ما هستن، محمد، سحر، عبدی، نگاه و شیرین عزیز. آقا صحنه ابتدایی ذهن بیننده مستقیم میره سمت ایرج، یعنی کارگردان و سازنده اثر به این هم توجه کرده. ذهن من میره سمت ایرج به عنوان برادر شعله و قاتل. بلافاصله تیتراژ که پخش میشه ایرج نشون میده و شوک وارد میکنه به بیننده. اینها نکاتیه که بهش داره توجه میشه و خیلی جالبه. تو یک برنامه لاله و میلاد عزیز راجب رسانه صحبت کردن در این سریال. ما اینجا میبینیم که همچنان بیژن بنفشه‌خوا تصویرش هست، اما چشماش بسته است. میخوام از اون نشأت بگیرم و اینو رب بدم به افرادی که خیلی مشهور و معروف هستن و بیگناه دستگیر میشن و بعد به خاطر اینکه آتیش یک سری از کارا بخوابه با چشم بسته ازشون مصاحبه اجباری میگیرن. دقیقاً بیژن بنفشه‌خوا منو یاد این انداخت، اگر بخوایم از جانب رسانه بهش نگاه کنیم. جایی که سوگل خلیق رو تقریباً از دست نمیشه گفت دادیم، دزدیدنش. دقیقاً در قسمت‌های قبل اطلاعات لازم در رابطه با سوگل خلیق و شخصیت پردازیش داده شد، یعنی یوهر سوگل خلیق رو نبردن بعد بیاد به پردازه به شخصیتش. اینا همه درست بوده. قابل توجه بیننده‌ای که میگفت سریال باگ داره چون سوگل خلیق میتونه شخصیتش حذف شه، نازنین چی کار است؟ من گفتم صبور باشید، دیدید الان چه شخصیت مهمی بود. من که فکر کنم برای همه واضح شد که دیگه کاملا تو این قسمت دیالوگ گفت. آقای حسن معجونی برگشت گفتش که پدر نازنین سقط شده، اونجایی که گفت سقط شده، و متوجه شدیم که آقا رضا عطاران همسر خانم داوود نژاد و نازنین هم دخترش هست. این دیگه برای هیچ کسی فکر نکنم پوشیده باشه. و قابل توجه یک سری از مخاطبای دیگه که کامنت گذاشته بودن که چرا ایرج فراموشیش فراموش شده، چرا فراموشی نمیگیره، دیدید فراموشی هم گرفت. اینها باگ نیست، اینها موضوعاتی هست که باید زمان داد بهش در داخل سریال. همچنان واقعا کیف میکنم از دیدن سریال. راجب عوامل فنی صحبت کردیم، راجب داستان دوست دارم بیشتر از بچه‌ها بشنوم. مرسی کیارش. و اینکه در مورد رابطه ایرج و خانم روهنگیز هم که بارها اشاره شد، حداقل تو این قسمت، اونجایی که داشت به حافظش رو فراموش کرده بود و هی به حمید و روهنگیز میگفتش که شما مثلا زن و شوهر اینا، بقیه این یکم به معذب میشد. حمید داشت اون اشاره میکرد کامل، و حتی یه جایی که تو چرا به من فقط میگی، گفت پس من تو از تو مهمتر کیو دارم تو زندگی. فکر کنم اینم توی قسمت‌های دو سه ما مشخص شد برام که حالا رابطه با همدیگه دارن. درود میگم به دوستان خوبم و مخاطبان قدیمی و جدید مستر دکو. و اینکه من اولین قسمتی که فکرم اولین یا دومی قسمتی که دفتر یادداشت پخش شد گفتم که خوشحالم که در عصر زندگی میکنم که دفتر یادداشت داره پخش میشه و میتونم شاهد دیدنش باشم. واقعا به چنین سریالی، اونم در این اوضاع خراب، افتخار میکنم. فیلم نامه درست دقیقا یعنی این که شما اگر یک شخصیتی رو از توش بکشی بیرون یا یک اتفاقی رو از توش بکشی بیرون، فیلمنامه بیفته. و دقیقا شما در دفتر یادداشت نمیتونی شخصیتی رو حذف کنی، نمیتونی واقعی رو حذف کنی، چون اگه حذف کنی کل داستان میرزه به هم. و چقدر مدت ها بود دلم میخواست سریالی رو ببینم که از قبل نوشته شده باشه، نه اینکه همزمان با داستان همزمان با پخشش نوشته بشه و پیش بره. این یعنی اینکه شما میتونی برگردی قسمت اول رو ببینی و چیزی رو در قسمت 13 این داستان پیدا کنی. به ما نشون داد که منیر الان داره یه جور به ما نشون میده که منیر قاتله. خب قطعا منیر در این دسیسه ها نقشی داشته و شاید قتلی هم انجام داده. بچه اینم اشاره کنم، چیزی که من میگم فقط نتیجه تحلیلای خودمه، یعنی نتیجه ممکنه غلط باشه، یعنی نمیگم صرفا درسته و حرفی که من دارم میزنم سندوچار اشتباه باشه. در چیزی که شاید من در مورد بیژن هم گفتم و اشاره کردم بهش راجع به اون عدد 900 که اتاقشه، و خب این اشاره منیر بود، آدرسی بود که راجب منیر بهمون میداد. اینم میگم شاید اشتباه باشه.
ببین به ما نشون میده که منیر قاتله، ولی زمانی که منیر وارد خونش شد و مادرش رو در اون حال دید رکب خورده بود، یعنی مثل کسی بود که انگار رفته بود یه کاری رو انجام بده برگرده و رکب خورده بود، خودش هم جا خورد ولی از نتیجه این راضی بود، یعنی از مردن مادرش اونجوری خیلی ناراحت نشد، یعنی مشخص بود که در این داستان در این قطعه با یک نفری همراهه. من احساس میکنم که سه نفر راجع به این قتل ها اساسی نقش دارن. چرا این رو میگم؟ به خاطر اینکه شعله در دیالوگ اولش توی سکانس اول گفت که من همیشه طعمه بودم، من هرگز قتلی نکردم، دستم به خون آلوده نشده ولی مقصر بودم. پس نشون میده که از شعله قاتل به عنوان یک طعمه داره استفاده میکنه و خودش قتل ها رو داره انجام میده، حالا شاید با همکاری منیر. و اینکه وقتی شعله داره میگه که اون آدم خطرناکیه، یعنی خوب قاتل رو میشناسه، یعنی قاتل به شعله بسیار نزدیکه، یعنی شعله شخصیت قاتل رو میشناسه. حالا اینو بهتون بگم که من رفتم قسمت ها رو دوباره خیلی نگاه کردم و اینو حالا اشاره کنم بعد میرسم به اون کسی که میخوام بهش برسم. ببین ما توی اولین قسمت ها ایرج رو توی خانه سالمندان دیدیم، یعنی تحت نظر منیر بود، یعنی منیر مخصوصا انگار که برده بودش اونجا، میگفت به سفارش خواهرت سیمین. حالا بعد ببینیم سیمین این وسط چه اتفاق قراره براش بیفته پیش ما، و تحت نظر اون بود ولی حالا چرا گذاشت بره بیرون وارد این بازی بشه و حمید کمکش کنه ببرتش بیرون و این داستان رو سکان، من نمیدونم. این قطعا به اینم باید یه جوابی راجع به این برسیم. و اینکه وقتی که اول توی بخش اول داره به ما میگه فکر نمی کردی، ایرج به شعله گفت فکر نمی کردی من ذهنم به این بره که همسر مقتول تو اینجا ساز می زده، تو اینجا این مکان موسیقی کار می کرده، و من فکر می کنم اشاره به مادر غراب کرد، چون پدر غراب هم موزیسین بوده، همونجور هم که دیدیم مادر غراب هم با موسیقی، یعنی من احساس کنم میخواست ما رو به مسیر مادر غراب ببره. چرا؟ چون دقیقا کمد هم در اتاق مادر غراب بود، گفت اینجا وسایل مادر منه، و ما کمد رو دیدیم، کمدی که ایرج همیشه با اون حافظش رو از دست میده و دقیقا خود نازنینم توی کمد بود. حالا میخوام به این بپردازم که ما شخصیتی رو عمدن نویسنده و کارگردان به ما نشون نمیده و کمرنگ داره نشون میده که به نظر من اصلا اون قاتل اصلیه. شخصیتی که عمدن بهش پرداخته نشده و کم داره بهش پرداخته میشه به نظر من برادر شعله است، که از اولم خب ما حد زدیم شاید بیژن باشه، برادر شعله میتونه باشه، ولی کی برادر شعله است؟ من تا اینجایی که داستان رو زیر رو کردم رسیدم به یک نفر. قسمت اول ما مردی رو دیدیم که فندک فرانسوی داشت، یعنی زمانی که میخواستیم اون هلیکوپتره رو بریم، کوادکوپتره رو بریم ببینیم، رسیدیم به یه مردی که از پشت به ما نشون داده شد فندک فرانسوی داشت، عکسی که دستش بود عکس پاریس بود و گفت ایشون آقای محتشم هستن، تنها کسی که زبان فرانسه بلده و سیگار میکشه اینجا. من میگم ممکنه که ایشون همون برادر شعله و قاتل اصلی باشه. و اینکه فامیل ایشون جالبه، محتشم، محتشم نام پدر گریم ایرانه و ما اتاق گریم و سایل گریم رو توی این کار میبینیم، یعنی به ما نشون میده که قاتل اصلی گریموره، و دقیقا انتخاب شدن نام فامیل محتشم دقیقا به خاطر پدر گریم ایرانه که روی اون آقای توی سالمندان گذاشته شده. من فکر میکنم ما قراره که به این سمت، و حس میکنم شاید به نوعی مادر غراب به نوعی ارتباطی با همون برادر شعله هم داشته باشه، شاید به اینم برسیم که حالا چرا این برادرش، خب مشکلات گفت آدم خطرناکه، احتمالا مشکلات روحی روانی شدیدی داشته و خواهرش رو به نوعی تومه قرار میداده، و حالا چرا آسیب به ایرج، حمید و حتی نازنین هم در جایی نمیزنه یا غراب، به خاطر همون حالت فرزند خوندگی که به ایرج و حمید داشته، یعنی شاید به نوعی اینا رو خواهرزاده های خودش میدونه، به خاطر همین تا حالا آسیبی بهشون نزده. من برداشتم تا اینجا فقط میتونه که یعنی تنها کسی که تو این سریال بهش پرداخته نشد، چون من همه شخصیت ها رو دیدم، دم همه شخصیت ها به نوعی بهشون پرداخته شده و فقط این آقا میمونه. مرسی سحر، ولی من احساس میکنم که منیر یه جوری ردگم کنی بود برای اینکه قاتل باشه، و اینکه حالا اتفاقی که بین مادرش و منیر افتاد و گفتش که وقتی که عکس بیژن رو دید و خیلی شوکه شد، من
احساس میکنم که کسی فهمید که حالا قرار از بیژن یه اطلاعاتی به منیر بده و اومدن اون بلا رو سر مادرش آوردن، چون اون موقع دیدیم که منیر رفتش که به بیژن تلفن بزنه و بیژن گفتش که من نمیدونم نشدیدم تو تماس گرفتی و خونه بودم حالا و این داستانا و یکی دو جام سوتی داد، سوتی این که من پریدم که قرار هم گفت پریدی، حالا مثلا یه جور به طنز گذشت مثلا اینو رد کردن، اما من فکر میکنم منیر شاید خواست ادای قاتل اصلی رو در بیاره، حالا بیاد سراغ مثلا بیژن مادره رو بکشه و بخواد یه بلای سر بیژن بیاره تا بتونه اموالش رو بالا بکشه. چیزی اشاره کنم، ببین ناراحتی منیر از بیژن من فکر کنم به خاطر اینکه بیژن همون شمسه، یعنی همون کسی که اموال پدر منیر رو بالا کشیده بود و دقیقا منیر این اموال رو حق خودش میدونه، برای همین دوباره اومده برنامه ریزی کرده با بیژن ازدواج کرده و تمام این کارها رو کرد که بتونه اموالش رو از شمس دوباره پس بگیره و من تا مادرش هم زمانی که شمس و شناخ فکر کنم به خاطر این داستان بود. یه عکسی هم روی تخت منیر داشت نگاه میکرد، فکر کنم اونم رفت به این موضوع داشت، چون بعد از اینکه اون عکس رو نگاه کرد انگار چیزی براش روشن شد و کلا عوض شد رفتارش. سلام عرض میکنم خدمت همه. آقا یه طرز فکر، یه دیدگاه، چجوری بهش میگن، یه طرز فکر دیگه هم هستش که میتونیم بگیم که آقا با توجه به این چیزایی که بیژن برای منیر تعریف کرد، اتفاقا من فکر کنم که منیر رفت اصلا اون لباسه رو بپوشه که بیاد کار اینو تمام کنه بعدش، یعنی اصلا میتونم برای بعدش بشه رفته این لباسه رو بپوشه که بعدش بیاد کار اینو تمام کنه، که با خیال راحت هم بهش میگفته که لباسه رو سوزوند. ولی اون لباسه تنش بود، دوباره همون لباس مشکی تنش بود، این هم میتونه باشه. آقا همین هنوز مشخص نمیکنه دقیقا چیه این بچه. این قسمت بیشتر به نظر من حالت نوارش بیشتر بود و یه ذره هم از ریتم سریال افتاده بود. البته این طبیعیه وقتی یه سریالی رو شما نگاه میکنی که 3-4-5 قسمتش هم خوبه، نه یه ذره چیز سر بود دیگه، نبود، نمیدونم، به نظر من نسبت به قسمت های قدیمیش البته ببخشید 20 دقیقه اول سریال به نظر من یه ذره چون بعد یواش یواش خوب شد، ولی به نظر من هی من دارم قیافه های شما رو نگاه میکنم، هی نظرم عوض میکنم، هی نگاه میکنم میگم کیچه ولی که به نظر من 20 دقیقه اولش یه ذره چی میگن روند سریال کند داشت پیش میرفت که بعدش حالا دوباره بهتر شد. میگم سکانس های رضاعت‌تاران من دوست داشتم دوباره به اون چیزای ریزش که توجه میشد. دیدین که برای بیژن اون کسی که داشت کمپوت میآوردش با دهنم میخورد، دیدین که با دهنم خورد بعد دفنو گذاشت براش همون اونجا دیگه. من کلا این صحنه های ریزش من خودم خیلی دوست داشتم. ولیکن که یه صحنه بود که ایرج اومد آخرش داشت چشم میکرد که چه اتفاقی افتاده، یعنی بعد اون آب و زد به صورتش که داشت راه میرفت یه ذره هم یه جور حالش هم خوب نبود، یه موسیقی هم داشت پخش میشد در کنارش، اون صحنه رو من خیلی دوست داشتم، خیلی زیاد. با سر موافقم که منیر قاتل اصلی نیست، ولی خب شاید حالا با اون پوشیدن اون شنل، یعنی شنل رو برداشت و خواست ادای قاتل رو در بیاره که حالا ذهنها به سمت اون بره، در صورتی که من با توجه به اینکه رو بیژن سوسو بودم تا قسمت قبلی و همین گفتم که ممکنه نباشه ردگون کنیم میشه، الان بیشتر اصلا به بیژن مشکوک شدم. حتی که توی این قسمت یه جاهایی احساس کردم که ببین ایرج هم یه جورایی انگار مظنونه، حالا نه اینکه عمده بخواد کاری رو انجام بده، اینکه حالا نمیخوان حافظش رو به دست بیاره و اینکه هی دارن پنهون میکنن ازش که رابطش با روحانگیز و نمیدونم نازنین و اینا چه، یکم برای من عجیبه. سلام دوستای عزیزم و مخاطبین پراپا قرص دفتر یاد داشت. سریال حال خوب کنه من واقعا پرفکته. حالا اینا رو دوست دارم بگم که چون چندین قسمت اصلا تو برنامه نبودم، واقعا این سریال حال خوب کنه. بچه من اتفاق حرفایی که هم سحر جان زد، ببین بیژن همچنان مشکوکه. بیژن وقتی که اون عکس و منیر دید، عکس اون بچگی رو، من فکر میکنم یه سکانسی بود که تو اتاقی عکس بچگی بیژن تو اونجا بود و وقتی اون عکس رو از زیر تخت در آورد بیرون، اون عکس رو که دید اومد به از بیژن حق و سکوت گرفت، یعنی بیژن میخواد منیر رو به واسطه اموالش و فکر میکنه اون عکس دست فقط مادر منیر بوده، در صورتی که اون عکس رو عطاران هم دیده، خب اینو خبر نداره الان بیژن، چون این عکس زیر دوشک مادر منیر در آوردن.
و مونیک به هیچ عنوان برای من اصلا قاتل نیست. ولی محتشمی که سرجان اشاره کرد، من یه پیشبینیه، یه چیز نظر شخصی خودمه، من احساس میکنم چون اصلا در مورد محتشم هیچی به ما نشون نداده دیگه، من احساس میکنم با اتفاقایی که داره میفته، ببینید ما یه سکانس داشتیم که غراب با سیمین میرن اونجایی که داره پیانو میزنه شعله، و شعله برمیگرده میگه که قتل پدرتو یه اشتباه بود، اونجا انگار همه چی رو گردن میگه. جالبه این سکانس رو داشته باشید. بعد سکانسی که امروز فلش بک زد برای 4 سال پیش که حالا شب عروسی نازنین بوده، اون من فقط تومه بودم. من اینا رو که میذارم کنار هم، و من مشکلی که با این، تنها مشکلی که با این سریال دارم، سن و سال ها برای من خیلی مبهمه. برای همین فکر میکنم اون محتشمی که توی قسمت اول به ما نشون داد، نمیدونم، احساس میکنم یه نویسنده است و داره این داستان ها رو مینویسه، و ما در آخر قاتلی نداریم. البته قاتل تو کتاب داستان اون داریم، و من این احساس رو دارم میکنم. اصلا اینطوری نیست که چیز باشه که الان ما الان توی این ساختمون چون بیژن و مشکوکیم، انگاری داره یه داستان رو مینویسه، یه جاهایش رو مچاله میکنه، میندازه دور، دوباره مینویسه. چون این سکانس فلشبک امروز من یه ذره محکمتر کرد برای این نظریه. من احساس میکنم این تخیلات یه نویسنده است اصلا کل این سریال. چون وقتی توی ناکجا آبادی هستش، همه فکر میکنن خب اینو آورد تو ناکجا آباد که نه پلاکش مشخصه، نه نیرو انتظامیش، مثلا نیرو انتظامی ایرانه، ولی به هر حال ایرانه. چون امروز توی یکی از قسمت ها 206 به ما نشون داد، 206 که تو جلوی خونه غراب بود، یعنی یه همچین ماشینه نشون، بالاخره ایرانه، این داستان تو ایرانه. و همه فکر میکنن به خاطر اون شوخیایی که حالا یه شوخیای جنسی یا اون به خاطر همین نویسنده اومده این کارو میکنه، ولی من احساس میکنم که این نیست. تنها دلیل این نمیتونه باشه، این میتونه تخیلات یه نویسنده باشه. حالا اون نویسنده یا محتشمه یا خود ایرجه که خودشو در قبال یه کاراگاه گذاشته. اینو دوست داشتم بگم. ولی برای من سیمینم خیلی مشکوکه، حالا اینو بذارم کنار، این یکی از نظرامه. سیمینم خیلی برای من مشکوکه، ولی از یه جای دفعه به بنبست خوردم تو قسمت قبل که علی کشته شده. خب سیمین بالاخره عمش باشه، نمیاد خواهرزادش رو بکشه. ولی سیمین شخصیت مرموزیه با حمید. برای من خیلی دوست دارم اینا رو بیشتر ببینم که اصلا سیمینم فقط یه سکانسی با غراب بهشون داده، یه سکانس توی، چون وقتی که پدر غراب کشته شده بود، اون علامتی که تو بچگی سیمین بود که قسمت اول اون سکانس نشون داد و گفت این علامت منه، و جلوی پادری حمامی بود که چیز کشته شده بود، بعد ایرج میگفتش که این جلوتره، مگه میشه که آدم هنوز پلیس نرفته باشه سیمین بره و قتل مثلا پدر غرابو دیده باشه؟ برای همین این سیمینم مشکوک میگه. ولی با کشته شدن علی اینم یه ذره زیر سوال میره، چون بالاخره اون برادرزاده شه. حالا اگر تو داستان برادر پدر دیگه قطعی شد که پدر نازنین و علی هست دیگه، ایرج و روهنگیز هم مادرش. یکی از جذابیت این سریال اینه که کلن همش دنبال اینه که قاتل رو پیدا بکنی، و پیچیدگی هایی که داره پیچیدگی هایی نیست که اذیتت بکنه، یعنی تو خط قصه رو گم نمی کنی. با اینکه تمام شخصیت هایی که توی اون ساختمون هستن همشون یه جوری دارن انگار که با هم یه نسبتی دارن، حالا یا به فامیلی یا دوستی یا هر چیزی که یه گذشته با هم داشتن، یه گره هایی با هم دارن. باز هم به قول سحر اگه یکی رو حذف بکنی، یا فکر کنم کیارش گفت، اگه بخوای یک شخصیتی رو ازش برداری، کلا به چارچوب قصه آسیب میزنه و کنار هم دیگه قصه رو دارن پیش میبرن. خب بریم سراغ محمد که میدونم دفتر یادداشت رو خیلی دوست داره و کلا تمام سریالا به عشق دفتر یادداشت میبینه و میخنده. بریم ببینیم نظرش چیه. سلام و درود خدمت همه عزیزان مستر دکویی، خیلی خوشحالم که دوباره در کنارتونم. آقا دفتر یادداشت واقعا گل کاشته دیگه، و دمشون گرم، خسته نباشن، خیلی لذت بردیم. من یه خورده با نظریه محتشم هستم، به نظر من نظریه قوی میتونه باشه، چون تو قسمت‌های همون اولیه دفتر یادداشتم صحبت کردم که طبقه 9 یه چیزی از توش میاد بیرون، یعنی چون عددیه که این سریال هم از این سریال هاست که پر از نشونه و نماد و یعنی اصلا خوراکشه.
اصلا سریال آدم رو یاد چیز میندازه قشنگ، مثل یک مثلا ما مخاطبا و عطاران، مثل ایرج، مثل یه خرگوشی توی لابیرنتیه که تهشون هویجه است. حالا هویجه قاتل است، یعنی اصلا راهروهایی که توی طراحی صحنه هاشم هست این لابیرنت میمونه تقریبا، که اینا رو خونه خونه میکنه، توی این خونه ها هی میچرخه عطاران. خیلی جالبه به نظر من، یعنی اومد تو ذهن من که منیر اگه نگاه کنید اتاقش هم دوتا از این تاکسیدرمیا گذاشتن، یعنی یکیش شاید بیژنه، یکیش محتشمه، که جفتشون هم احتمالاً توی همون خونه سالمندان بودن. این داره سوء استفاده میکنه از رابطه عجیب و غریب این دوتا شخصیت. یعنی نظریه است، یعنی میتونه اینا رو به هم وصل کنه که قاتل یعنی نه که خود منیرم باشه، شاید هم دست داشته باشه، ولی شاید از طریق محتشم یه سری کارا رو واسه محتشم بکنه، چون اینا پیرن، خودشون هم نمیتونن کاری بکنن. منیر شاید کارهای اداریشون رو بتونه انجام بده، معلوم نیستش. از اینا بگذریم، سهپلانی که عطاران و روحانگیز و حمید، یعنی ایرج و حمید و روحانگیز هم بودن، اون پلان خیلی پلان جالبی بود در لحاظ کارگردانی، واسه همین با عبدی حرفای عبدی مخالفت کردم تقریمش. اصلا یه پلانی گرفته خیلی جالب بود که هم عطاران دوباره شغلش عوض شده بود، دوباره اینا داشتن دونه دونه میفهموندن، همون جوری که به عطاران میفهموندن داشتن به مخاطب خودشون هم میفهموندن، بعد داشت کمدی میگرفت از اینجا. بعد فیلمبرداری خیلی جالبش که هی میرفت جلو میومد عقب، خیلی چشنواز بود خداییش. حالا این نظر منه، نمیدونم بچه ها چقدر موافقن با این پلان. صحنه ای هم که خانم متخصص با عطاران بود که حالت فلشبک توری داشت خیلی جالب بود، یه جوری خیلی ذهنمو درگیر میکرد سر تایمینگش، به خاطر اینکه نگاه کنید عطاران توی جای رنگیه، خانم متخصص مشکیه مشکیه صحنش. احساس میکنم یه چیزی اینجا باید متوجه شیم که هنوز به ذهنم نیومده، ولی در کل داره به نظر من دفتر یادداشت کیارش اسدی‌زاده داره جای خالی محتوای بقیه سریالا رو پر میکنه، و همین که کم کم یه کار خوب خودش رو بالاخره نشون میده. درسته عوامل خیلی حرفه‌ای داره و اصولاً هم عوامل حرفه‌ای کار خیلی خفن رو میدن بیرون، ولی جدا از تبلیغات و بازیگرایی که داره، کارگردانی داریم میبینیم، داریم نویسندگی میبینیم، داریم کلی چیزهای دیگه میبینیم که فقط لذت میبریم دیگه. نمیتونیم بیان گیر بدیم این چرا اونجوری کرد، همش به دلمون میشینه، همش رو میتونیم تفسیر کنیم. بعضی موقعا که نمیشه تفسیر کرد به خاطر اینکه اون زبون رو اشتباه نوشته کارگردان، کاری که واسه خودش ننوشته، کارو ساخته که بقیه ببینن، بعد که کارو بسازن یه خورده مخاطب گیج میشه. برعکس یک سری از سریالا که خیلی بعد مخاطب متوجه شه، این سریال ژانر خودشو خیلی داره خوب جلو میبره و خیلی خوب پیچ میندازه و درست گیج میکنه مخاطبو. مثل نمیخوام اسم ببرم، مثل بقیه سریال ها مخاطب تو در و دیوار نمیخوره دنبال گوگل باشه ببینه اصلا داره چه اتفاقی تو این سریال میفته. اصلا منظور محمد آقای انقا نیست مخاطب های حامد، من دیگه حامد جان میگم چون خب فامیلیشو گیر میکنم. مرسی محمد. از نکاتی که گفتی کلن این سریال همین جوریه دیگه، هرچی نکات میاریم اضافه میکنیم باز هم اون نتیجهی که هنوز نمیدونیم میرسیم، چون سورپرایزاش همیشه زیاد بوده. بچه فقط یه نکته هم در نظر بگیریم که به نظر من یه نکتهیه که میتونیم بهش فکر بکنیم، این که ببین چرا قرابو ایرج که هر دوتاشون پلیسن رو تا حالا نکشته، یعنی قاتل اونقدر دسترسی به همه داشته که بخواد بکشه، حتی ایرج رو گرفت و نکشت و حتی نازنین هم میره نکشت، برای اینکه من احساس بکنم قاتل میخواست هشدار بده هم به ایرج هم به قراب که پیش رو نگیرین. همین کاری که قبلا یعنی 4-5 سال قبل با ایرج کرد، پسرش رو کشت که دنبالش نکنه، الان هم این کار رو با نازنین کرد. من احساس بکنم که این اتفاقی که داره میفته یه جورایی من به امانی هم دارم شک میکنم، این که شاید اصلا شعله و شمس پدرشون حتی نکشته باشن چون هنوز دنبال قاتلش بوده، چون یه جایی مادر منیر گفتش که پدر من همیشه
داشته میگفت که چه کسی پدر این دوتا رو کشته، یعنی یه قاتلی از قبلم بوده، حالا که ما گفتیم شاید بچه ها کمد انداختن روش و این داستانا. به نکته هم که اشاره کردین در مورد مادر قرام هم برای من خیلی جذاب بود که چرا کمد اونجا پیدا شد. خیلی ممنون رفقا. همینطور که سریال آدمو به چالش میکشه، صحبت های شما آدمو به چالش میکشه، هر کس از دیدگاه خودش. مثلا نکته که سحر گفت خیلی ناب و زیبا بود. آقای کیارش اسدی زاده، خیلی خوشحالم که هم اسم شما هستم و دم شما گرم به خاطر استفاده از بازیگرهایی مثل خانم مریم سعادت، فریبا متخصص، زهرا داوودنژاد، آقای کاردان که به درستی استفاده کردی، بازیگرهایی که کمتر میدیدیمشون و شما خیلی خوب اینها رو آوردی. چند تا نکته میخوام بگم، شاید نکاتم به هم ربطی نداشته باشه اما راجع به نکات سریال هستش. خدا رو شکر احساس کنم که دلیل نوشابه خوردن خانم زهرا داوودنژاد رو فهمیدم. حتما احساس کردم که تو اون صحنه که داشت نوشابه میخورد گفت علی، فکر میکنم پسرشون علی نوشابه دوست داشته، نه اینکه عصبانی هم میشه میگه فشارم میفته و میخوره. بچه‌ها خانم متخصصی که نشان داد و حالا زمانش مشخص بود، حالا 4 سال یا 5 سال پیش، و اتفاقا رضا عطارانی که با گریم همین الانش بود، یعنی خیلی دور رو نشون نداد، نسوخته بود. این یه نکته‌ای بود که ما دیدیم خانم متخصصی که همه میگفتیم که ایشون سوخته و شعله است، نسوخته بود و چهرهش سالم بود. اتاق گریم چون وجود داره اتفاقا سالم نبود. فریبا متخصص قبل اینکه خودسوزی کنه ایرج رو دیده بود و این خودسوزیش بعد داستان عروسی قرابا نازنین بوده که به هم خورده و ملاقاتش با ایرج. زمانی که توی یکی از قسمت‌ها قراب داشتین صحنه رو یادآوری می‌کرد، یا ایرج بود که لباس سفید پوشته بود جلوی پیانو بود، خیلی سال‌های قبل بود. گفت 4 سال پیش، عروسی 5 سال پیش بود، یعنی به فاصله 1 سال بعد عروسی شعله خودسوزی کرده. چون ما 4 و 5 رو توی دو تا قسمت شنیدیم حداقل. عروسی 5 سال پیش بود، مرگ شعله 4 سال پیش. آخه محمد هم گفت لباس و گریمی که داشت خیلی جوان‌تر بود. من فکر میکنم برای قبل‌تر، حالا نمیدونم، شاید هم اشتباه میکنم. نه چون گفت من مریضم، گفت من بیماری دارم و این بیماری ممکنه که پیرش کرده باشه، حالشو بدتر کرده باشه و تأثیر بذاره روی زیباییش و حالا چهرهی که داشته. من از دکوپاج صحنه همش احساس میکردم اینا مردن، یعنی این کار که یا خیاله یا مردن سر اون، ولی اشتباه 100 درصد. همه چیز ممکن راجب این سریال درست باشه. راجب اتاق گریم که گفتیم، بچه ها من هم به اتفاق نظر بر این باورم که قاتل احتمال مرد بودنش خیلی بیشتره، چون اتاق گریم داره خودشو گریم میکنه این شخص و دستهای مرد ما دیدیم خیلی جا از قاتل. حالا آقای بیژن به نظر من فیلم داشت بازی میکرد، همونطور که نگاه هم اشاره کرد، هی گفت پریدم، و دیالوگ ها و نگاه های آقای کاظم سیاحی که تعلیق به وجود میورد برای بیننده، من احساس کنم اون هم داشت فیلم بازی میکرد. در کنارش حالا اینجا یه موضوعی مطرح میشه، اگر منیر مینا ساداتی، من هم بر این باورم مثل عبدی که شاید منیر میخواد ادامه قتل مثلا خودش رو جا بزنه جای قاتل، بره یکی رو بکشه. حالا نظر من چیه؟ من میگم اون صحنه که نشون داد لباسش رو سوخت سوزوند، شاید رفته بوده و همسرش بیژن رو کشته بوده که اموالش بهش برسه به عنوان قاتل اصلی. اما موضوع اصلی اینه که ما میدونیم که قاتل اصلی سر و شکلش چه شکلیه. آیا نشون داد جایی از سریال که منیر همینو شنیده از پلیس؟ چون پلیس میدونه، هم ما، من یادم نمیاد، شاید هم گفته ها، اینو مخاطبا بنویسن شما اگه یادتونه بگید، چون منیر هم باید شکل و شمایل قاتل رو بدونه که خودش شبیه این کنه. خانم آزیت حاجیان که شیرین جان بهش اشاره کرد، بازیگر خیلی خوبی، مورد علاقه منه، من فکر نمی‌کنم نقشش انقدر کم باشه، اتفاقا پررنگ خواهد بود به عنوان خواهرشون. از اینجایی که هیچ شخصیت و هیچ سکانسی رو اضافه نشون نمیده تو این سریال با ما، اتفاقا من به نظری سر بیگ لایک میدم، چون اون آدمو الکی نمیتونه نشون داده باشه، حتما دلیلی پشتش هست. و موضوع اسم لاکی که ما 3 قسمت داریم کامنت میگیریم لاکی از کجا اومد، دیدی بیننده محترم حتما باید بیاد اشاره کنه. خب سحر تحقیق کرده بود، فامیلی لاکی رو پیدا کرده بود دیگه، تو این قسمت هم به ما اشاره شد و انجام شد و به ما گفتن که این شکلی هستش. من یه حدس دیگه هم دارم با این چیزی که الان دیدم، فکر میکنم که ایرج برای برگشتن حافظش به تجویز دکتر باید این مراحل رو تیم کرده، یعنی دکتر گفته که با این حالت به حالت خودش برمیگرده و اینا همه دارن فیلم بازی میکنن برای ایرج، و حتی خدا رو شکر دلیل احترام گذاشتن بیش از حد قرا به ایرج هم فهمیدیم، میخواسته دامادش بشه دیگه و سوکل دوست داره، به خاطر همین بهش احترام میذاشته. همین، خیلی دوست دارم نظر مخاطب ها رو هم بشنوم. خب بچه ها، من الان از حرفاتون به یه نظریه یه نتیجه رسیدم. ببینید اون زمانی که ایرج و حمید رفتن پیش
مادر منیر و میخواستن ازش سوال بپرسن، همزمان شد با اینکه نازنین دزدیده بشه. چه کسی نازنین رو دزدید؟ کسی که نمیخواست ایرج و حمید با مادر منیر صحبت کنن، اومد این کارو کرد و حالا اومدن دنبال ایرج و حمید، اون از اون خونه آوردن بیرون. منیر اون موقع تو صحنه نبود و ما اتفاق کشتن مادر منیر رو از زبون کی شنیدیم؟ بیژنی که هنوز زنده است. من به این فکر کردم که بیژن میتونه همون شمس باشه، همون شمسی که وقتی که عکس شدید شناختش و اومد مادر منیر رو کشت و اون اتفاق هم بلا رو سر خودش آورد، خودش رو انداخت زمین که این بلا سر من اومده. و منیر اومد و یه جا حتی برگشت گفت کسی مادر منو کشته که میخواست صداش در نیاد، در صورت که احتمالاً یه چیزی بوده که مادر بهش گفته این فلانیه، حالا یا مثلا برادر شولاس یا کسی که اموال پدر تو رو بالا کشته که میتونه از قضا این دو نفر یه نفر باشه، این همون بیژن باشه. پس منیر میخواد با سوء استفاده از این قضیه قتل و قاتل همین بلا رو سر شوهرش بیاره و شاید ممکنه که بکشدش که هم اموالا بالا بکشه، هم انتقامش رو بگیره، همین که اصلا قاتل نیست، فقط همین یه دونه قتل رو بخواد انجام بده. دقیقاً همینطوره. من این رو هم اضافه کنم، فقط من هم با حدسایی که گفتیم و خودش نشونه های قاتل و آقای بیژن به منیر داد، خودش جای اونجا زده و صحنه که دیدیم فکر می‌کنم بعد از قتل بیژن باشه. و اینکه بیژن تأکید بر این داشت که یکی اینکه چند بار گفت پریدم که گفتی، یکی تأکید بر این داشت پلیس بیاد اینجا و اولین تأکیدش این بود که سریع بگی قاتل زن بودا، قاتل زن بودا. میدونی داشت این صحنه سازی میکرد که برای پلیس که خودشو تبرئه کنه و خیلی مشکوک بود. دقیقا نگاه نکته که اشاره کردی اینجا نوشته بودم که بهش دقیقا اشاره کنم، دقیقا درست اشاره کردی. و قاتل پلیس ها رو نمیکشه به خاطر دینی که به امانی داره، چون امانی بزرگش کرده و امانی یک پلیس بوده، به خاطر همین ایرج و غراب رو عبه نمیبره به خاطر دینش به پلیس. و اینکه ببین شمس رو که من خب میگم بیژن بوده و دقیقا همون حرفی که نگاه زد، ولی توی قطعها منیر دست داشته، به خاطر اینکه اگه نگاه کنید دستخطی که برای خودکشی نوشته میشه با دستخط مدیر ساختمان یکی بود. برای همین ایرج گفت برو دفترچه ساختمان رو چک کن، یعنی کسی که قوانین ساختمان رو نوشته بود دقیقا دستخطش با قاتل یکی بود. حالا اگر منیر نوشته باشه منیره، اگر بیژن نوشته باشه بیژنه، یعنی ما باید همین میخواستم بگم احتمال داره بیژن نوشته باشه. آره، ممکنه که بیژن نوشته باشه چون دقیقا صاحب اون ساختمان و صاحب سالمندانم بیژنه و محتشمی که ما داریم میبینیم. بچه من تو همون نقدایی که چند هفته پیش کردم گفتم که ما زمانی که قصال خونه رو داریم توی چیز میبینیم، توی تیتراژ میبینیم، قصال خونه از بین میره و تبدیل میشه به سالمندان، یعنی داره به ما نخ میده که قاتل ما در سالمندانه. دقیقا برای همین ما میرسیم و قاتل ما موزیک فرانسوی گوش میده، یعنی کسی که زبان فرانسه رو میدونه. و توی داستان ما دو نفر فقط زبان فرانسه رو میدونن، محتشم و ایرج. ایرجی که میتونه روی فندک رو بخونه و ترجمه کنه. حالا چرا ایرج هم فرانسه رو میدونه؟ شاید به خاطر این بوده که این برادر محتشم، برادر همون شعله است، چون فامیلشون هم یکیه اگر توجه کن فامیلشون اولی که، و به خاطر اینکه با اونا بزرگ شده، حالا یا تایمی کنار برادر شعله بوده، زبان فرانسه رو ازش یاد گرفته. ولی الان حافظه جواب نمیده. سر فکر کنم اینجا یه اشتباهی داره به وجود میاد، برای اینکه شعله و شعله یه جورای زن بابا یا دوست دختر بابای ایرجینا بوده و اینا کوچیک بودن، بس همبازیشون نبوده. شاید شعله مثلا زبان فرانسه هم بهشون یاد داده باشه. ببین همون دقیقاً، یعنی میگم برادر شعله بزرگتر از همونجوری که شعله پیانو رو به ایرج یاد داده، برادر زبان فرانسه رو به ایرج یاد داده و از این دو نفر این چیزها رو یاد گرفتن. و خب این دستگاه هم که به ما تعمدن داره نشون میده، وقتی انقدر کارگردان حواس جمعه، اگر جایی نگاه کنید دست زمانی که تیام دستو گرفته بود روی میز توی اون قمارخونه، دست یه پیرمرد بود. زمانی که مادر منیر کشته شد دستای زن نبود، دستای درشت یه مرد بود. ولی زمانی که نامه ها نوشته میشن، وصیت نامه ها نوشته میشن، ما با دست زن مواجهیم، دست زنی که دقیقا دستای منیر ظریف و لاک زده است. یعنی یه جاهایی ما بین این دو نفر رو داریم، دست پیر مرد و دست یک زن که لاک زده است و ظریفه. پس این ممکنه یه همدستی بینشون وجود داشته باشه و
من فعلا تو الان هستم، ممکن هفته بعد چیز نشون بده که حدسام نوز بشه. یکی از کلن نمیتونم بگم نکات اسمش نمیدونم دقیقاً چی، بگم نکات مثبت باید بگم مثلا چی، ولی چون ژانر فیلم ژانر کمدی هستش، خیلی اتفاقا خیلی ریزبینی‌ها رو معمولا دیگه بهش نمی‌کنن، معمولا بیشتر اصل داستان رو میگیریم میریم جلو. ولی خب اونجایی که همین کمدی نوار هم هستش، اون دقیقاً چیزایی که باید کنار هم قرار بگیره و آدمو به فکر کلا وابداره و یکی از چیزهای خوبه این سریال اینه که شما هر قسمت تقریبا نظرت نسبت به شخصیت‌ها، حالا نه همه شخصیت‌های فیلم، ولی نظرت نسبت به شخصیت‌ها عوض میشه. ای فکر می‌کنی شاید کار این بوده باشه، ای فکر می‌کنی کار این شاید بوده باشه. خب این خیلی قابل تحسینه. خانم زهرا داوودنژاد هم که عالی دیگه. من کلا این زهرا داوودنژاد از بچگی دوست داشتم، از فیلم بچه‌های بعدش که کچل کرده بود چه من بود تا همین الان کلا دوستش داشتم. چی بگم دیگه، همه حرفا رو زدین همتون دیگه، همه حرفای منم هم زدین، نمیشه اینجوری که. اگه قرار باشه که منیر و بیژن با هم دیگه هم دست باشن و چه اصراریه به بودن منیر کنار بیژن که من تنها نظر من نمیخوام، خود بیژن سورپرایز شده از یه نفر دیگه که یه قاتل دیگه است که این اتفاقا ممکنه بیفته، این منو داره یعنی یکم مشکوکم میکنه. شیرین اگه نکته‌ای داری بگو. بچه‌ها این که در مورد دست قاتلی که سرجان اشاره کرد، اون نامه که وقتی که پدر منیر کشته شد و اون نامه‌ای که از قدیم بود که پشت عکس ایرج پیدا کرده بود، یادتونه قشنگ دست نشون داد، اون دست یه مرد جوان بود، مرد پیری نبود ولی مرد بود، زن نبود اصلا، چون اصلا پوزیشنش و اندامش رو که از پشت نشون داد اندام یه مرد بود. و در مورد برای من الان یه جایی سوال هم میاد، لوکیشن خونه قرا، این خونه خونه مادری خانوادگی قرابه که میگه بعضی موقع ها میام اینجا تو این خونه، لوکیشن خونه قرابه کیا میدونستن که نازنین؟ ببین الان همه قطره اول تو ساختمون بوده یا قطره قدیمو کاری ندارم، ولی نازنین جابجا شد اومد خونه قراب، لوکیشن خونه قرابو کی میدونه؟ سیمین، خود قراب که خونش، ایرج، حمید دیگه کی، و مادر قراب شله. از این شعله از کجا لوکیشن خونه قراب بود؟ شعله زن پدر قراب بوده دیگه. نه اون زمانی بود که جدا شدن تو راست میگی، شعله شاید بدونه ولی تو اون خونه زندگی نمی کرده، اون خونه قبل پدر مادری خانوادگی قراب بوده شاید، حالا ولی شعله که قطعا با اون چیزی که قراب گفت و گفت من دفن شعله رو دیدم، نمیتونن که زندگی از گور که نمی کشتش بیرون، شعله مرده، شعله قطعا مرده. بعد اینجا رو در نظر بگیرید، وقتی که بیژن داشت این داستانو برای پلیس تعریف میکرد، حالا بر ما هم صحناشو نشون میداد دیگه، یعنی صحبتهای بیژن رو داشت اون صحنا رو باشه، نگفت که قاتل دستش قطع شده بوده، انگشتش بریده شده بوده، اصلا هیچ حرفی به قراب نزد. اونم زمانی هم که داشت منیر از در میرفت بیرون گفت مو به مو اون چیزی که به من گفتی رو به پلیس بگو. اینو شک نکنید، منیر میخواد حق سکوت از بیژن بگیره، حق و سکوته، فقط حق و سکوته. مونی تو هیچ قتلی دست نداشته، چرا دوست داشت شراره رو بکشه ولی تو هیچ قتلی دست نداشته. پس علت پوشیدن اون لباسه چی بوده به نظرت شیرین؟ خب همین دیگه، اون لباس تو خونه بیژن بوده که رفت پوشید و آتیشش زد که میخواست مدارکو از بین ببره. سوال دیگه که برام پیش اومد الان با تحلیلی که گفتی راجب شعله که گفتی قطعا مرده، ما دیدیم سکانسی که اون حالا آقا یا خانم سیاه‌پوش در کنار ایرج بود، زمانی که دفتر داشت سوزون و صدای فریب متخصص رو داشتیم میشتیم یکی دو قسمت پیش، اون چی بود به نظرت؟ ببین من هنوز دارم میگم اون صدا، شما یه بار دیگه اون صدا رو گوش بدید، صدای فریب متخصص رو اگر اون کسی که سیاه‌پوش بود داشت تقلید میکرد، یه ذره با دقت با هنسفری که گوش بدی، چون من اون سکانس رو خیلی دیدم و اون داشت تقلید صدای شعله رو میکرد. ببینی شعله خودش با فلشبکی که امروز یعنی تو این قسمت نشون داد گفت من فقط یه توبه بودم، من تو هیچ چی دست نداشتم، این صدا تقلید صدای شعله بود. برای اینکه حالا به هر حال میگم جالبه، من حتی یه ذره به نظریه نگاهچیان که هنوز حتی ایرجم مشکوکه هستم دیگه، چرا ایرجو نکشتن و اینا. ببین انقدر این سریال باحاله، ببخشید دیگه حالا خودمونی میگم، انقدر باحاله، انقدر ما رو درگیر میکنه که از الان ما یه هفته میدونم تو گروه ما درگیریم دیگه، براش هی داریم حالا نظریه ها رو گوش.
آفرین آقای کیارش اسدی زاده، هرچی تو سریال بعد به هفت بیت بعد گفتم اینجا هم آقای خاکباز هم کیارش اسدی زاده آفرین دارم. دمت گرم. من میگم خودمونی میگم، من به یه نکته رسیدم بچه ها. من میگم اصلا شاید از اولم شعله قاتل نبوده باشه، مرگ شعله واقعی بوده باشه. حتی یه جایی بیرج گفت که اونجوری که فکر میکنی نیست، یعنی من قاتل نیستم و با کشتن خودشون بیماری داشت و مریضوت میدونست که میمیره، خواست پایان بده به پیگیری ایرج و قراب دنبال قاتل. و همون برادر شمس هستش که ممکنه بیژن باشه و میگه که حق و سکوت میخواد. حق و سکوت تو گرفت منیر با اومدن وکیل توی اونجا، رفت همه چی رو تغییر داد، نشست آره حق و سکوت رو گرفت و به بیژن گفت اگه این کارو نکنی من لوت میدم. و بیژن هم ترسیده از قبرش چرا خالی بود، قبرش چرا خالی بود، رفتن قبرش رو کندن. اون چرا قبر خالی بود؟ اولی بود، قبر دومی رو نبشه قبر نکردن، نکردن قبر دومی نبشه قبر نشد. اونو قراب فقط میدونست کجا دفن شده، یه انگار که قبر خیالی مثلا اونجا بوده. خیلی نکات جالبی داره، میشه یه اتفاقایی میفته که الان مغز من دقیقا هنگ کرده. شیرین جان فقط راجع به ایرج که گفت تو این سریال همه چیز ممکنه و چقدر نویسنده خلاق بوده که اینقدر همه رو به چالش کشیده، خیلی کار سختیه واقعا. اونم از مردم ما که الان خیلی باهوش هستن توی این زمینه ها. شیرین جان راجب ایرج که گفتی من میخوام احتمال خیلی کم کنم، خب با توجه به حرفی که سحر زد گفت اگر اون آدم واصل باشه ارادت داشته نسبت به پلیس اون، برای همینم هم کاری نداشته با ایرج و قراب، یعنی اون حرف سحر به نظرم درسته همین توی این زمینه. به نظر من باز هیچ معلوم نیست. بعد یه موردی هم که من توی این فلش بک اول داستان خیلی مهم بود، انگار که یه جوری مبهم میخواست به ایرج آلارم بده که تو غافلگیر میشی وقتی قاتل رو بگیری، بکش کنار دیگه پاتش کن. حالا قاتل در آخر کی هست که بیژن و ایرج رو خیلی غافلگیر میکنه، انگار یه جوری میخواست بگه دیگه ادامه نده، پاتش کن، که چون قاتل رو میشناخت شعله. بچه من چیزی بگم، ببین من میگم که بیژن همون گفتیم بیژن بعد همون شمس باشه، یعنی کسی که اموال پدری منی رو کشید بالا، خب و گفت که من اومدم دمنوش درست کنم، یعنی احتمالا یه بحثی بین مادر منی رو بیژن سر گرفته بود. چون ببین وقتی که عکس و مادر منیر دید عکس بچگیشون رو ناراحت نشد، گفتی عکسو به من بده نگه دارم، یعنی آدمای توی اون عکس قاتل نبودن براش، آدمای توی اون عکس خوب بودن برای اون. ولی وقتی که عکس بیژن رو دید خیلی ناراحت شد. چرا؟ چون دید بیژن همون شمسه، یعنی احساس کرد بیژن همون شمسه که اموال همسرش رو بالا کشته. احتمالا یه درگیری بین بیژن و چیز گرفته بوده بین مادر منیر، و شاید بیژن مجبور شده که مادر منیر رو از بین ببره و این حق و سکوتی که منیر گرفته به خاطر مادرش و به خاطر اموال پدرش بوده باشه، نه به خاطر قتل‌ها. به خاطر قتل‌ها نبوده باشه، در حالی که خود منیر هم دست قاتل بوده باشه. شاید اینم خودش ممکنه یه فرضیه ای بوده باشه، چون تمام عمرش داشته منیر با بیژن زندگی میکرده. اگر بود یه همچین سوتی رو توی این سالها میگرفت. ولی چه زمانی منیر عصبانیش رو شروع کرد زنگ زدن به بیژن؟ زمانی که مادرش یه حقیقتی رو بهش گفت، یعنی گفت که این چرا اینجوری شده، قطع کرد، کات داد و دیدیم روی پشتبون داره شماره بیژن رو میگیره. زمانی که مادرش حقیقت رو بهش گفت به هم ریخت و از بیژن آتو گرفت، و میتونه این آتو فقط همون سر همون داستان بوده باشه. سر اون سکانسی که مادر منیر داشت با ایرج و حمید حرف میزد که عکسو ازش گرفت، بعد گفت یه چیزی میخوام بهتون بگم که کات شد، انگار یه اطلاعاتی میخواست مادر منیر به ایرج بده که دیگه اومدن دنبالش گفتن نازنین گم شده. خب راجب شمس میخواست بده دیگه، راجب دقیقاً راجب بیژن میخواست بده و میخواست بگه این شمسه، همون کسی که اموال همسر منو بالا کشیده. من فکر میکنم این اطلاعاتم، پس حالا ممکنه همه فرضیه‌هامونم اشتباه باشه. اصلا بچه اگه شمس و مادر عکس بچگیشون دید خوشحال شد، گفتش من تو بزرگی هم وقتی داشتم ازدواج میکردم دیدمشون، خب یعنی ممکنه شمس آره که تغییر اسم داده شده بیژن نجفی که دیگه مادر، ولی ممکنه نشناسدش که اون همون شمس بوده، که نمیدونم من هم کردم. نه ببین نگاه، من دارم میگم اون بچه هر رو میشناخت، خب مامان منیر بچه هر رو مادر منیر میشناخت و بزرگیش هم دیده بود، اومده بود عروسیش،
اومده بود برای عروسیش تبریک بگه و هیچ خاطره بدی از اون بچه و بزرگش تا اومده بودن عروسیش نداشت. ولی زمانی که عکس بیژن رو دید ریخ به هم، یعنی بیژن همون شمسه ولی نمیتونه همون محتشم ما باشه. خیلی جالب شد، یعنی همین جوری داریم مغزم خیلی درگیر شده بابت یه سری مسائل این سریال. این لامپا باید روشن شده این بالا. بچه ها به نظر من چیز میتونه باشه، ما دو تا قاتل داریم، اینا با همدیگه کار داشتن، بعد اینا دستیار میخواستن، قاتل یه ور قاتل مرد، دستیار زنه، یه ور قاتل زن بوده دستیار مرد بوده به نظر من، که این بر دستیارش میشه قراب و شعله، اون بر میشه بیژن و منیر. حالا منیر داره انگار یه فضایی واسهش پیش اومده که بتونه بیژن رو حذف کنه که دیگه همه چی هم مال خودش بشه. اما بعد قراب خیلی مشکوکه، یعنی انگار همه چی رو میدونه، خبر داره. نه نرم اونوری به نظر من حمید خیلی مشکوکه. بعد آخه از این برم مثلا شعله معلوم نیست مرده باشه یا زنده باشه، یا اگرم مثلا مرده باشه شاید قراب داره کاراشو میکنه. ببین از اون ور نگاه کنید، سحر داره اشاره میکنه به محتشمی که بیژنه، بعد فرانسوی بوده، فرانسه میدونسته. از این ور این کسی که اومده این کارو کرده ماشینش پژو 504 بکنه. بیژن نیست محمد، بیژن نیست. بیژن تو قسمت اول نشونش داد، یکی دیگه است. چرا زیاد شد؟ الان یه دونه قاتل زیاد دارم. از این ور شعله آتیش میگیره، بعد این ور میگن که شعبده باز بوده، من کارتشو دیدم، انگار که بیژن میخواد بندازه تو حیات شعله. بعد از من خود بیژن مشکوک داری خوره هنگ کردیم، یعنی مغزه دیگه داره در جا میزنه، نمیکشم، یعنی نکشم خیلی درگیر میشم. خود کارگردان هم همینو میخواسته که ما به همچین حالتی بیفتیم. یه صحنه‌ای که تو کارگردانی خود عطارا ما همیشه میدیدیم، اون صحنه‌ای بود که منیر با اون زیر دستش هی دیالوگ برقرار میکرد. این صحنه‌ها رو خود عطاران تو سریالاش خیلی تکرار میکرد که خنده میگرفت، خیلی جالب بود. یه صحنه جالبی که داشت، صحنه که تو بیمارستان بود، اون قاب عکسی که اون پشت بود درست شکل گل بود، ولی یه نماد، یه حالت، یه چیز انگار به آدم یه چیز شیطانی انگار میداد، یعنی ذهن آدم رو درگیر میکرد. بعد کلن هم دو نفر میرفتن تو اون قاب، یکی قراب بود، یکی هم منیر بود، این دوتا هی تو این قرار میگرفتن. من این دوتا خیلی درگیر کردن که این دوتا حتما ما رو به یه دو تا قاتل شاید بتونن برسونن. واسه حرف پایانی، صحنه آخری که سکانس آخری بود که خانم منیر از تو قاب خارج شد، خیلی واسه من اشکش جالب بود. اون اشکم یه اشکی بود که یه سری چیزا پشتش بود، و اینکه دمشون گرم، خیلی لذت میبریم، یعنی کماکان وای میستیم هفته بعد قسمت‌های بعدی ببینیم تموم نشه، بسازن همینجوری جذاب بسازن. مرسی محمد، خوشحالم که تو هم به جمع ما که همجوری یه دفعه هنگ کردیم اضافه شدی. من کمود بخار از سرم در بیاد، و اینکه من احساس میکنم شمس و محتشم و بیژن و اینا همه یه جوری الان قاطی شد، ولی هرچی هستش یه داستان خوبی رو ما در همچنان شاهدش هستیم و یه سورپرایز ویژه خواهیم شد. بچه من میگم که بحثا رو دیگه اگه صحبتی نداریم جمع کنیم که مخاطب بیاد نظرش رو بگه و بگه که چه حدسی میزنه، و ادامه دفتر یادداشت توی لایو با بچه ها کنار هم دیگه بهش میپردازیم و حدسیاتمون رو میگیم. مرسی که همراه ما بودید مخاطبای عزیز، نظراتتون رو حتما برای ما بنویسید و بگین که از نظر شما قاتل چه کسی یا قاتلین چه کسانی هستند. سابسکرایب و لایک هم یادتون نره. مراقب خودتون باشین. خداحافظ.